با عرض سلام و ادای احترام اینک به صورت مختصر توجه فرمایید به زندگی نامی شهید راهی مسجد و منبر، دعوتگر سخنور و دلاور، دانشور با گوهر، خوشبیان با ثمر و نیکسیر، الحاج مولانا مجیب الرحمن انصاری رحمت الله تعالی علیه. ابو مصعب مولانا خواجه مجیب الرحمن انصاری، فرزند مرحوم خواجه محمد رفیق انصاری، نواده اسوه تقوا و انسانیت، الگوی معرفت و معنویت، حامل و عامل کتاب حکیم، حافظ قرآن عظیم، جناب الحاج خواجه محمد صدیق انصاری در یک دودمان نجیب و شریف و از سلال نوازگان و بازماندگان حضرت شیخ الاسلام خواجه عبدالله انصاری رحمت الله تعالی علیه، مشهور به حضرت پیر هرات، در سال 1362 هجری شمسی قدم به عرصه هستی نهاد. آوان طفولیت و دوران خردسالی را در آغوش گرم والدین و در خانه‌ای که از در و دیوار آن تقوا و اخلاص، توحید، معرفت و معنویت تبلور می کرد سپری نمود. در این دوران کودکی همیشه به گوش دل ذکر و فکر، تلاوت قرآن کریم و اندرز از ناحیه تمامی اعضای فامیل تنین افغان بوده، خصوصا قرائتها و تلاوتهای صبا و مسای جد بزرگوارش که پیوسته در آغوش پرمهر ایشان بوده و در ساختار تربیتی و شخصی دوران بزرگسالیش تأثیری بسزایی داشته است. بنا به گرایش دینی و مذهبی خاصی که فامیل ایشان داشتند، به تشویق و همراهی جد بزرگوار خود در سال 1369 به سن 7 سالگی جهت تعلیم و حفظ قرآن عظیم الشأن وارد دارالحفاظ سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شده و به مدت 1.5 سال قرآن عظیم الشأن را به نزد مرحوم حضرت مولانا آقا گلخان رحمت الله تعالی علیه حفظ نمودند و علم تجوید را به شکل تیوری و عملی به نزد محترم الحاج مولانا عبدالبصیر خطیب مسجد جامع اویسی قرنی فرا گرفت. تحصیلات ابتدایی خود را بین سالهای 1378 الی 1384 در حوزه‌های علمی فرا گرفت و در سال 1380 بنابر نبوغ فکری، لیاقت و شایستگی که داشت، مسئولیت عظیم و رسالت فخیم یعنی خطابت مسجد جامع حضرت خواجه عبدالله انصاری واقع گازرگاه هرات باستان از طرف اهالی شهر هرات برایشان تفویض شد. دیری نگذشت که به اثر جاذبه اخلاق حمیده و مواعظ حسنه و بیانات حکیمانه و اندرزهای عالمانه با اوج سلاست و فصاحت لفظی، جمعیت 200 نفری نمازگزاران را تبدیل به جمعیت 10,000 نفری و بیشتر از آن گردید. جوانان مخلص زیادی به اثر اندرزهای مفیدشان با کسوت تقوا و پرهیزگاری، اخلاق و سیره اسلامی آراسته شده و نکته مهم اینجاست که در روزهای جمعه انسانهای شیفته با شور تمام بعد از ادای نماز صبح جهت استماع خطابه و موعظه های عالمانه و بیانات شیرینشان سبقت گرفته و در مسجد صف می‌بندیدند و انتظار قدومشان را می‌کشیدند. مولانا انصاری رحمت الله تعالی علیه در سال 1384 هجری شمسی عاشقانه و بیتابانه لبیک گویان عازم سفر حج گردیده و به آرزوی دیرینه خود نائل آمد و بعد از سفر حج
بنا به اشتیاق کاملی که به علوم دینی و ارزش‌های اسلامی داشتند به تحصیل علوم و فنون متداوله تداوم بخشیده و از محضر علمای ربانی و روحانی چون مولانا محمد غوث هیروی و عالم با تقوای هرات مولانا گل احمد بادمرغانی و دهها عالم دیگر کسب علم و دانش نموده و در سال 1385 دوره موقوف علیه را نزد مولانا نور محمد مظهری به درجه اکمال رساند. در سال 1386 به مدت 3 سال دوره به صورت مسلکی و تخصصی به نزد عالم فرزانه و دانشمند شیخ الحدیث مفتی مولانا نجیب احمد خراسانی دوره حدیث را به پایه اکمال و اتمام رساند و در سال 1389 به درجه ممتاز سند فراغت خود را اخذ نموده و دستار فضیلت و تاج عزت و کرامت را بر سر نهاد و سال 1391 الی 1397 مدت 6 سال جهت ادامه تحصیلات عالی به پوهنتون جهانی الجامعة الاسلامیه مدینه منوره جوار روضه مطهر نبی کریم صلی الله علیه و سلم زانوی تلمذ زده و از نزد مشایخ بزرگ علمی آن جامعه علم و معرفت را کمایی کرده و از کلیه دعوت با درجات ممتاز فارغ شد. این سخنور خبره و عالم قدوه به اثر دعوت نهادهای علمی و فرهنگی به کشورهای اسلامی به جلسات، محافل و کنفرانس‌های علمی و عرفانی شرکت کرده است. شهید مولانا انصاری رحمت الله تعالی علیه در پی فعالیت‌های علمی با جمع از برادران خیراندیش و مخلص انجمن ادبی عرفانی شیخ الاسلام خواجه عبدالله انصاری خصوصا با رهبری عموی بزرگوارش الحاج ابوالایتام خواجه عبدالخالق انصاری مراکز بزرگ علمی را همچون دارالعلوم عالی انصار، دارالایتام انصار، مدرسه دینی انصار بخش ذکور و اناث، دارالحفاظ انصار بخش ذکور و اناث، دارالتجوید، دارالتألیف، دارالافتاء، شبکه دینی رادیو صدای انصار و صدها حلقه حفظ و مراکز تربیتی و تعلیمی را در مرکز شهر و ولسوالیها ایجاد کردند که الحمدلله بیش از 10,000 عالم دین و حافظ کلام مبین از این مراکز تربیتی لطف دستار نموده و به جامعه تقدیم شدند. و بالاخره حضرت شیخ مولانا مجیب الرحمن انصاری رحمت الله تعالی علیه یوم جمعه مؤرخ 11/6/1401 هجری شمسی درست 1 روز پیش برابر با 6 ماه صفر 1444 حین تشریف فرماییشان به نماز جمعه با جمع از یاران با وفایشان رأس ساعت 12:30 مقابل آرامگاه جدش قدوة المحققین شیخ الاسلام حضرت خواجه عبدالله انصاری توسط یک تن از سفاکان اجیر جام شهادت را نوشید و به دیدار حق شتافت. انا لله و انا الیه راجعون. اعظم الله اجرکم و احسن عزاءکم و غفر لمیتکم.